انقلاب به اوج خودش رسید ایشون حاضر واقعا بود همه جا تا آخر و حالا هم هست. خودمون رو آماده کنیم برای سربازی امام زمان. سربازی امام زمان کار آسانی نیست. همه باید خودشون را آماده نگه دارن. هیچ کس نمیتواند بگوید که ظهور مهدی علیه السلام در آینده نزدیکی نیست و این پرچم رو این ملت در دست استوار خود محکم نگاه خواهد داشت و به فضل پروردگار اون رو تسلیم امام زمان ارواحنا فداه و عجل الله فرجه خواهد کرد. امیدوارم که انشاءالله اون روزی که شماها در قدس نماز جماعت میکنید اون روز رو ببینید و ببینیم. اما این روز خواهد اومد و زود دیر هم نخواهد شد. به قله ها نزدیک شدیم، نباید خسته بشیم.